اراده نیست مرا بی اراده می آیم به آستان تو ای آستین معجزه‌ریز. به روی دست دلم را نهاده می آیم چنان غبار به پیشت به اشتیاق حضور، گهی سواره و گاهی پیاده می آیم. کسی چنان که تو دستم گرفته ای نگرفت. آجان چو ذره دست به خورشید داده می آیم، اگرچه در به رویم می گشایم من فقط به خاطر روی گشاده می آیم، فقط به خاطر روی گشاده می آیم. به جون خودت السلام علیک دلتنگم، السلام علیک دلتنگم. خودمو میگم ای بمیرم که مایه ننگم.